شاپور دوم، مشهور به شاپور بزرگ یا شاپور کبیر و ملقب به شاپور ذوالأکتاف، دهمین شاهنشاه ایران و انیران از خاندان ساسان که از سال 309 تا 379 میلادی پادشاه ایران بود. شاپور پس از برادرش آذرنرسی بر تخت نشست. او پیش از اینکه به دنیا بیاید پادشاه شد. او پسر هرمز دوم بود و به مدت 70 سال پادشاهی طولانی ترین پادشاهی را در میان تمام شاهان ایران دارا می باشد. وی پس از قدرت گرفتن عرب‌هایی را که به بخش‌های جنوبی شاهنشاهی ساسانی تاخت کرده بودند تنبیه کرد و امنیت را به مرزهای جنوبی بازگرداند. سپس بساط کوشانیان را برچید و بعد از آن به بلخ حمله برد و بلخ را زمینه ایران کرد. شاپور دوم با روم جنگید و یولیانوس امپراتور روم را شکست داد. در دوره او ارمنستان به دست ایران افتاد. درود دوستان، من ارسلان هستم و منم بهاره. به کانال یوتیوب هیستوریکال خوش اومد. منابع ما در این ویدیو کتاب‌های تاریخ ایران نوشته حسن پیرنیا، ایران در زمان ساسانیان اثر آرتور کریستیانسن، تاریخ ایران باستان نوشته دیاکونوف، تاریخ ایرانیان و عرب‌ها در زمان ساسانیان اثر تئودور نولتکه و تاریخ مردم ایران پیش از اسلام نوشته عبدالحسین زرینکوب می باشند. اگر محتوای این کانال رو دوست دارید لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و اگر یوتیوبتون فارسی رو مشترک شوید کلیک کنید. لطفاً ویدیو رو لایک کنید و نظرتون رو هم در کامنت ها برامون بنویسید تا از نقاط قوت و ضعف کارمون آگاه بشید. در دوره شاپور دوم قلمرو جغرافیایی ایران گسترش پیدا میکنه و امپراتوری ساسانی از اقتدار بسیاری برخوردار میشه. دوره حکومت شاپور دوم ساسانی یکی از دوره‌های طلایی حکومت ساسانیه. پادشاهی وی پیش از خسرو انوشیروان شاهد تجدید حیات نظامی کشور و گسترش قلمرو اون بود که آغاز نخستین دوره طلایی ساسانیان بود. بعد از شاپور دوم به تدریج حکومت قدرتمند ساسانی به سمت ضعف و انحطاط حرکت کرد. 3 تن از پادشاهان ساسانی و شخصیت‌های مهم ساسانی و دوره‌های بعدی شاپور نام گرفتند. شاپور برگرفته از ایرانی باستان، شاهپور به معنی پسر پادشاه و در اصل باید یک عنوان باشد که از دهه‌های پایانی قرن 2 میلادی به عنوان اسم شخصی هم به کار رفته است. پس از درگذشت هرمز دوم پسرش آذرنرسی به عنوان جانشین برگزیده میشه، اما دوره فرمانرواییش کوتاه بوده و پس از مدتی به دست اشراف و روحانیون برکنار میشه. دلیل این کار قساوت و بیرحمی آذرنرسی بوده. آنها یک برادر او را هم که لایق سلطنت می‌دانستند کور کردند و برادر دیگرش را که مثل پدر هرمز نام داشت به زندان افکندند که چندی بعد فرار کرد و به روم پناه برد. اشراف و روحانیون نوزاد هرمز دوم را که شاپور دوم نام گرفت بر تخت پادشاهی نشاندند. بنابر یک روایت سنتی شاپور هنوز در شکم مادر بود، شاه خوانده شد. با این حال به گفته علیرضا شاپور شهبازی از آنجایی که جنسیت شاپور پیش از تولد مشخص نبود، تاجگذاری او قبل از به دنیا آمدن نامحتمل است. او سپس بیان می‌کند که شاپور 40 روز پس از مرگ پدرش زاده شد و بزرگان برای دستیابی به قدرت بیشتر آذرنرسی را کشته و شاپور را شاه کردند که تا پایان دوران بلوغ او در قدرت بمانند. میتونیم فرض کنیم که در سالهای آغازین پادشاهی وی درباریون و روحانیون و به ویژه مادر شاپور زمام امور را در دست داشتند و نظام امپراتوری از دید ساختاری و اداری بدون حضور یک شاه اثرگذار محفوظ مانده بود. به استناد منابع دوره ساسانی شاپور خردسال به زودی رشد کرد و با ابراز هوش و لیاقت تدریجاً خیلی زودتر از آنچه که انتظار میرفت خودش رو برای در دست گرفتن سلطنت آماده نشون میده. برخی منابع تاریخی شخصیت شاپور دوم ساسانی در جوانی را بسیار هوشمند و دارای سیاست توصیف کردند. وی در حدود 16 سالگی میتونه هرج و مرج ناشی از غلبه اعیان رو رفع کنه و آنها را که عادت به مداخله در امور کرده بودن رو بر سر جاشون بنشونه. برخلاف تصور عمومی، اولین تهاجم بزرگ اعراب به ایران در دوره خلفای راشدین در سال 637 میلادی صورت نگرفت، بلکه اولین تهاجم بزرگ اعراب به ایران
در سال 318 میلادی و به فرماندهی ابن مخلب صورت گرفت. آنها به شوش حمله کردند و بعد از فتح شهر حج قابل حمدود را به تاراج بردند و تمامی مردان و زنان جوان شهر را نیز به اسارت برده و شهر را ویران نمودند. قبایل متحد شده عرب به سرزمین‌های ایران حمله کردند و مناطق حاصلخیز فرات را غارت و تخریب کردند. این حملات در حالی بود که ایرانیان پیش از آن بارها با اعراب مدارا کرده بودند. قبایل متحد عرب نه تنها به شوش بلکه به استان فارس و شهر گور نیز تعرض کرده بودند و قصد حمله به تیسفون پایتخت شاهنشاهی ساسانی رو داشتند. اگر محتوای این کانال رو دوست داشتید و تا به حال کانال رو سابسکرایب نکردید، لطفاً کانال را سابسکرایب کنید. لایک و کامنت هم یادتون نره. شاپور اولین تکلیف عمده‌ای که در پیش روی خود یافت، تنبیه اعراب بحرین نه فقط بدان سبب که پدرش هرمز دوم در جنگ با آنها کشته شده بود، بلکه مخصوصاً از آن جهت که این اعراب در دوره خردسالی شاپور در سواحل خلیج فارس تاخت و تازهای بسیار کرده بودند و امنیت آن حدود را به شدت مختل ساخته بودند. با کشتی‌هایی که شاه جوان در خلیج فارس به آب انداخت، اعراب به شدت قلع و قم شدند و امنیت را در مرزهای شاهنشاهی برقرار کرد. در آغاز به قبیله ایاد تاخت و سپس از خلیج فارس گذشت و به ناحیه ساحلی بحرین و قطر رسید. پس از آن به قبایل بنی تمیم، بکر بن وائل و عبدالقیس حمله کرد. شاپور از اعراب این قبایل بسیاری را کشت و برای تنبیه بیشتر آنها چاه‌های آب را ویران کرد تا مانع دستیابی آنها به آب بشه. سپس به شرق عربستان، سوریه و شهرهای یمامه، بکر و بنی تغلب تاخت. شاپور بعضی از قبایل عرب را کوچاند و در قلمرو شاهنشاهی اسکان داد. قبیله تغلب در دارین، بندری در بحرین و الخط، قبیله عبدالقیس و بنی تمیم در حجر، قبیله بکر بن وائل در کرمان و بنی حنظله در رمیله در نزدیکی اهواز ساکن شدند. بر اثر حملات شاپور دوم، عده‌ای از اعراب به نواحی مرکزی عربستان رانده شدند و ناحیه خلیج فارس در تسلط شاهنشاهی ساسانی باقی ماند. این بخش از سیاست کلی ساسانیان برای حفظ خلیج فارس بود. شاپور دوم برای جلوگیری از یورش اعراب سیستم دفاعی تشکیل داد که دیوار تازیان نام گرفت. این دیوار ظاهراً در نزدیکی شهر هیره واقع و به خندق شاپور معروف بود. شاپور دوم را ذوالأکتاف یا صاحب شانه ها لقب دادند، زیرا کتف‌های اعراب را سوراخ می‌کرد. ذوالأکتاف معادل واژه هویه سنبا یا هوبه سنبا یا شانه سوراخ کن فارسی است که خود برگردان شانگ آهنج فارسی میانه است. واژه ذوالأکتاف در عربی به معنای دارای شانه ها می باشد. تئودور نولتکه بر این عقیده است که اصل این لفظ لقبی است به معنی چهار شانه، یعنی کسی که بارهای بسیار دولت را می کشد. با این حال حمزه اصفهانی و مصنفان دیگر که پیرو او هستند، لفظ فارسی این لغت را هویه سنبا نوشتند که به معنی سوراخ کننده شانه هاست. نولتکه گمان می کند که این لفظ مجعول است و از روی کلمه عربی ذوالأکتاف ساخته شده است. به هر حال به عقیده برخی از مورخان، شاپور تا دم مرگ در کشتار اعراب می‌کوشید و شانه‌های رؤسای آنان را سوراخ می‌کرد. بعد از حل مسائل داخلی و تنبیه اعراب، شاپور ناچار بود به مسئله روم و ارمنستان و دشواری‌های ناشی از عهدنامه نوسیبین که پیشتر میان نرسی با دیوکلتیانوس امپراتور روم امضا شده بود و طی سالها یک دغدغه بزرگ و یک لکه ننگ خاندان ساسانی شده بود توجه کند. اما پیش از آن که به این مسائل بپردازد، لازم دید که از جانب حدود شرقی کشور نیز تکلیف خود را با کوشانی‌ها که مداخلات آنها ممکن بود مانع از توفیق در کار روم باشد روشن کند. در اینجا نیز کوشش او ثمر داد، چرا که ضعف کوشانیان سرزمین آنها را که یک بار نیز در مقابل پدرش هرمز دوم تسلیم شده بود، دوباره در سال 375 میلادی به طور کلی به قلمرو شاپور اضافه شد و کوشان از آن پس تا دوران بهرام چهارم که هپتالیان در آن حدود غلبه یافتند، یک ایالت ایران گشت. این کامیابی شاپور را در توجه عاجل به حل مسئله روم کمک کرد.
شاپور دوم ساسانی از لحاظ مذهبی سیاست سختی را در پیش گرفت. در عهد فرمانروای او اوستا و متون زرتشتی تکمیل شدند. او دین زرتشتی را دین رسمی کشور اعلام کرد. به این دلیل بر پیروان دیگر ادیان سخت گرفت و آنها را مورد اذیت و آزار قرار داد. او در این دوره بر مسیحیان سختگیری داشت. دلیل این سختگیری به قدرت رسیدن کنستانتین در روم و رسمیت دین مسیحی در آنجا بود. شاپور بر این عقیده بود که مسیحیان مزدوران دولت روم در جغرافیای ساسانی هستند و آنها را همدست روم و دشمن ایران تصور می‌کرد. او در هنگام جنگ‌ها مالیات مسیحیان را 2 برابر کرد تا اقدامی به نفع امپراتوری روم انجام ندهند، چون به وفاداری آنها نسبت به شاه ساسانی اطمینان نداشت. شاپور دوم مانند دیگر شاهان ساسانی به یهودیان سختگیری نکرد و آنها آزادانه در قلمرو حکومت ساسانیان زندگی می‌کردند. علت عدم سختگیری بر یهودیان این بود که حاکمیت از طریق آنها منافع زیادی به دست می‌آورد. در زمان مرگ شاپور، شاهنشاهی ساسانی از همیشه قوی‌تر بود و دشمنانش در شرق آرام بودند و ارمنستان تحت کنترل ساسانیان بود. او پادشاهی مقتدر بود و در دوران پادشاهی او شاهنشاهی ساسانی یک دوره پر رونق و شکوه را تجربه کرد. سپاس از همراهیتون که تا پایان ویدیو با ما همراه بودید. اگر محتوای کانال رو پسندیدید، لطفاً کانال را سابسکرایب کنید. لطفاً ویدیو را لایک کنید و نظرتون رو هم در کامنت ها برامون بنویسید تا از نقاط قوت و ضعف کارمون آگاه بشیم. حمایت شما انگیزه ما رو چند برابر میکنه تا ویدیوهای بهتری را از نظر کیفی و کمی براتون آماده کنیم و به اشتراک بذاریم. بهروزگار و شادکام باشید. تا ویدیو بعدی.